بزرگترین دروغ مدرسای ترید این نیست که یه شب پولدار میشی. بزرگترین دروغ اینه که اصلا بهت میگن ترید قرار نجاتت بده. سلام بچه‌ها. فکر میکنید بزرگترین دروغی که مدرسای ترید به شما میگن اینه که قراره با سیستمشون یه شب پولدار بشین؟ یا اون وعده‌های سودهای $1000 توی روز؟ نه. دروغ واقعی خیلی عمیق‌تر و هوشمندانه‌تر از این حرفاست. حقیقتیه که کاش یکی سالهای قبل به خود منم میگفت. دروغ بزرگی نیست که به شما یه استراتژی میفروشن. دروغ بزرگ اینه که دارن به شما امید میفروشن. دارن راه فرار از مشکلات زندگی رو بهتون میفروشن و خیلی آروم با استفاده از ضعف‌های خودتون جیبتون رو خالی میکنن. اونا سیستم معاملاتی نمیفروشن. اونا از نیاز شما به یه راه حل ساده، از طمع شما و از ترستون از جا موندن یه محصول ساختن. تو این ویدیو من نمیخوام بهتون استراتژی بگم. میخوام بهتون نشون بدم این بازی چطور کار میکنه. چرا مغز ما انقدر راحت گول میخوره و چطور میتونید خودتون رو از این چرخه ضرر و ناامیدی برای همیشه نجات بدید. پس تا آخر ویدیو با من باشید. چون حرفایی که میشنوید شاید تلخ باشه اما آزادتون میکنه. یه داستان هزاران نفر رو با هم مرور کنیم. داستان یه تریدر تازه کار، یه کارمند یا یه دانشجو که حقوقش به آخر ماه هم نمیرسه اما رویاهای بزرگ داره. یه روز تو اینستاگرام یه تبلیغ میبینه: استاد ایکس سلطان ترید، با سیستم من روزی $100 سود تضمینی. صفحه اون استادم پر از عکسای ماشین‌های لوکس، سفرهای خارجی، اسکرین شات‌های سودهای گنده است. با خودش فکر میکنه همینه، خودشه، راه حل همه مشکلاتم اینه. تمام پس اندازش رو جمع میکنه و اون پکیج به اصطلاح جادویی رو هم میخره. داخل پکیج چیه؟ چند تا ویدیو، یه اندیکاتور یا یک رباتی که هر وقت سبز شد میگه بخر، هر وقت قرمز شد میگه بفروش. به همین سادگی. با هیجان میره تو حساب دمو. معامله اول سبز، بوم، سود. معامله دوم سود، سوم بازم سود. یه حس نابغه بودن بهش دست میده. با خودش میگه من فرمول رو پیدا کردم. این استاد واقعا نابغه است. حالا وقتشه بره تو حساب واقعی. با اعتماد به نفس بخش بزرگی از پولش رو میذاره وسط. فلش سبز ظاهر میشه اما این بار بازار برعکس حرکت میکنه. قیمت میاد پایین و پایینتر. استرس میگیره. به خودش میگه نه برمیگرده. استاد گفته بود وین ریت 99%، حد ضرر رو جابجا میکنه چون نمیخواد درد شکست رو قبول بکنه. یادتونه میگفتم بازار اول غرور رو ازت میگیره؟ همینه. بازار به پایین رفتن ادامه میده و در نهایت بخش بزرگی از حسابش صفر میشه. شکست. عصبانیه. سریع معامله دیگه باز میکنه. این بار بزرگتر تا ضرر قبلی رو جبران بکنه. این همون معامله انتقامی معروفه که قبلا راجع بهش حرف زدم براتون. اما اونم سریع میره توی ضرر. چند ساعت تمامی پولی که ماها براش زحمت کشیده بود دود میشه، میره هوا. میمونه یه حساب خالی و یه حس تلخ فریب خوردگی. داستان این دوست ما داستان هزاران نفره. این اتفاقی نیست. یه طراحی دقیق روانشناسی پشتشه. اینا چطور از روانشناسی ما استفاده میکنن؟ اول، مغز ما از پیچیدگی و عدم قطعیت متنفره. بازار هم ذاتاً غیر قطعیه. اینا میان یه سیستم ساده، مثلا فلش بالا و پایین بهت میدن و توهم کنترل بهت میدن. پیچیدگی بازار رو تبدیل میکنن به یه بازی ساده. دوم، از ترس جا موندن ما، یعنی همون فوموسو استفاده میکنن. اونقدر عکس ماشین و سود و اینا نشون میدن که همه دارن پولدار میشن، فقط من عقب موندم. این ترس مجبورت میکنه عجله بکنی. و سوم که خیلی خطرناکه، چند تا معامله اول رو ممکنه شانسی سود کنی. این سودهای کوچک مثل یک مخدر عمل میکنه. مغزت به اشتباه فکر میکنه سیستم درسته و تو رو به اون مسیر معتاد میکنه. این دقیقاً همون مکانیزمیه که توی قمار هم وجود داره. آمارها بیرحمن بچه‌ها. منابع معتبر بارها گفتن که بین 80 تا 95% تریدرها در بلند مدت پولشون رو از دست میدن. این به این معنی نیست که 90% مردم دور از جونشون احمقن. به این دلیله که تو همین دامهای روانی میافتن و هیچ وقت حقیقت ترید رو یاد نمیگیرن. این حقیقت که هیچ سیستم جادویی وین ریت 100% وجود نداره و فقط ادعاست و بازار هیچ واکنش درستی نسبت بهشون نشون نمیده. خب حالا که این دروغ بزرگ رو فهمیدیم، سوال اینه پس راه درست چیه؟ یعنی ترید کلاً کلاهبرداری و ولش کنیم؟ جواب من قاطعانه نه هست.
ترید کلاهبرداری نیست، ولی راهی که به اکثر ما نشون میدن به بیراه است. میشه جزو اون 5 تا 10% موفق بود، اما نه با گشتن دنبال فرمول جادویی، بلکه با قبول کردن حقیقت. من اینجا نیستم که به شما پکیج بفروشم. هدفم اینه که شما رو از این چرخه خارج بکنم. موفقیت واقعی توی ترید رو مدرسا نمیگن یا نادیدش میگیرن، چون نمیشه اون رو به شکل یک محصول جادویی فروختش. اگر تا اینجای ویدیو فکر میکنی این داستان شبیه زندگی خودته، فقط تو ذهنت بگو من تنها نیستم. بریم سراغ اصل ماجرا. پایه اول مدیریت ریسک و سرمایه. بچه‌ها این مهمترین بخش کاره، حتی مهمتر از استراتژی. بیشتر تریدران نه به خاطر تحلیل اشتباه، بلکه چون نمیدونن چطور از پولشون محافظت کنن شکست میخورن. این قانون طلایی منه که کاش روز اول یکی بهم میگفت توی هر معامله بیشتر از 1 تا 2% کل سرمایت رو ریسک نکن. ساده تر بگم، اگر $1000 پول داری، تو هر معامله نهایتاً باید 10 تا 20 دلار ریسک کنی. همین. این بهت اجازه میده حتی اگر 10 بارم پشت سر هم ضرر کنی، هنوز توی بازی هستی و نصف حسابت رو ریسک نمی کنی که با 2 تا اشتباه حذف بشی. مدیریت ریسک یعنی قبل از ورود حد ضررت مشخص باشه، یعنی هیچ وقت حد ضررت رو جابجا نکنی. یعنی معامله انتقامی ممنوع. ضرر کردی، سیستم رو خاموش کن. باشه یه قدمی بزن، بازار همیشه هست، ولی سرمایت اگر بره دیگه بر نمیگرده. پایه دوم، روانشناسی و شناخت خودت. یادتونه توی یکی از ویدیوها گفتم مشکل ماییم نه بازار. در واقع دشمن خودت خودتی. ترس، طمع، عجله و این چیزا. راه حل چیه؟ ژورنال نویسی. این ابزار ساده است ولی کاملا قدرتمنده. مثل یه آینه عمل میکنه. معامله‌ای که میکنی رو بنویس، نه فقط نقطه ورود و خروج و ایناها، نه، حسی هم که داشتی بنویس. چون ترسیدم از روند جا بمونم وارد شدم، طمع کردم و حد سود رو برداشتم. بعد از 3 تا ضرر عصبانی شدم و یه معامله بزرگتر باز کردم. بعد از 1 ماه که به دفترت نگاه میکنی، الگوهای اشتباه خودت رو پیدا میکنی. میفهمی مشکلت تحلیل نبوده، مشکلت خودت بودی. خودشناسی اولین قدم برای تبدیل شدن از یک معامله‌گر انسانی به تریدر منطقیه. پایه سوم، داشتن یه برنامه معاملاتی. یه تریدر حرفه‌ای هیچ وقت بدون نقشه یا پلن وارد بازی نمیشه. برنامه معاملاتی نقشه راه توئه. توش می‌نویسی چی رو ترید می‌کنی، تو چه تایم فریمی، استراتژی ورودت دقیقاً چیه، استراتژی خروجت، حالا حد ضرر یا تارگت، قوانین مدیریت ریسک چیه. مهمترین نکته اینه که این برنامه باید برای خودت باشه. کپی کردن برنامه بقیه فایده نداره، چون شخصیت تو با بقیه فرق داره. تو باید بر اساس شخصیت و دانش خودت یه برنامه بنویسی و مثل ربات اون وقت بهش عمل بکنی. اینجوری دیگه وسط یه معامله پر استرس از خودت نمیپرسی حالا چیکار کنم؟ جواب تو از قبل توی برنامه‌ت نوشته شده. پس بذارید یک جمع‌بندی بکنم. دروغ بزرگ فروش راه حل فوری با بازی کردن با روان ماست. اما حقیقت اینه که ترید یک کسب و کار جدیه، یه ماراتونه، نه یه دوی سرعت. هیچ کس با خریدن یه پکیج جراح مغز نمیشه. ترید هم دقیقاً به همون اندازه آموزش درست، تمرین و انضباط لازم. مسیر واقعی شاید زرق و برق تبلیغات اینستاگرام رو نداشته باشه. مسیری که با یادگیری، مدیریت ریسک، کار کردن روی خودت، داشتن نظم طی میشه. این مسیر شاید کنتر باشه، اما قطعاً موفقت میکنه. اگر حتی یه نفر با دیدن این ویدیو جلوی ضررش گرفته بشه، این ویدیو و من کار خودمون رو کردیم. حالا نوبت شماست. میخوام اینجا به یه جامعه آگاه برسیم. اگر تو هم این تجربه رو داشتی یا مشابهش که فریب تبلیغات خوردی، داستان برات اتفاق افتاد، اینو برام بنویس. تو میتونی چراغ راه دیگران باشی و از سرمایه اونها محافظت کنی. و در نهایت اگر این ویدیو به دردت خورد و میخوای توی ویدیوهای بعدی عمیق‌تر راجع به این 3 تا پایه اصلی حرف بزنیم، حتما کانال رو سابسکرایب کن، اون زنگوله رو هم بزن. من یه ویدیوکست ضبط کردم به اسم زنده بمان تریدر، به مشکلات ذهنی تریدرها اونجا اشاره کردم. اون رو هم حتما ببین. اولین قدم توی موفقیت جلوی ضرر رو گرفتنه. دوستتون دارم. تا بعد.